السلام علیکم دوستا. هر سری دنیا کېستین انشاءالله جان شم جوړ بشه سلامت بشین. دوسری دفعه کی سرک ویڈیو جوړ کردم یا گلوک دوستا انتقاد کت واس خاطر احتیاط مجبورم دیگالی روبر نمشم از وطاق بریشم ویڈیو جوړنم. یک دنه ډاکټر افتخار بخاری ایده یک شاری پاکستان کی میاوالی مگوره دو شار زندگی منا بزی یک نقل بسیار درس آموز یک نقل کی منشی بسیار خوب درسه ورا یگو کس دیگه مگر سید فیروز شاه صاحب یک پیری منطقیز مویا ایک انسانی بسیار معتبره محترمه مگر ایز نقلای جوانی خورا مگر یک دفعه خدزمو کت د سال 1965 میلادی وقتی که پاکستان قد ہندوستان جنگ شروع شد گوتبراری کٹیزی سید فیروز شاہ گوتبراری کٹیزی دا پولیس یک افسری نو بود دیگه درجه پایین بود تازه افسر جوړ شده بود او د سند ډیوټي مکد وظیفه شي د سند بود گفتاته ما دل چی جور نمی مات مر گفت بچه خرچه مرچه داد خرج را ما مردد گفتالا بچه بورو لاله خورا زاد و زاد چی گرفته پس اینج د میاوالی بیا امی زمانه جنگ دیگه که مولاتا پیش چی مدن باشه خوبتره گفت ما رفتم دیگه رفتم اونجی رسیدم خانه شی بس وہ ایران شد کی چطورم ده ما گفتم مرا آتایی رہی کدا آتایی مگا کی جل پوستا کو جم کو دای دوران جنگ مو خانه پریشان مشی تو بیا اولاتار گرفته بیا خانه از پولیس هم رخصتی بگن از اداره پولیس دیگه سید فیروز شاه مگا کی لالی کتیما از گفت نشد گفت بابا ما و د وظیفه خوی پاکستان ہندوستان جنگ داره دیگه هر جای پاکستان دا خطر چی ما ایجای را لیلک دا بورم وظیفه خوری لک دا بورم بات معلوم مشه خلاصه گفت ما نمورم بس زنگ زد آتی مرم قناعت داد بس مرا گفت خود تو خالی بیزم هم دی خسرای دور یک دو سه شاو بیشی باز بورم من یک دو سه شاو خانه لالی کٹی خوشیشتم بس یک روز بار گرفته آورده اسٹیشن ریل گاڑی اسٹیشن قطار ایستگاه قطار دیگه الان افغانستان قطار نداره دیگه ریل گاڑی نداره شاید افغانستان هم قطار بوده اگر آقید پیدا کده ارغید جور کدوم شاید قطار بوده یا ریل بوده هر چیز کی بوده خلاصه مو دا پاکستان ریل گاڑی ہوگی ایران کے سور قطار بوده دیگه موگا مرا دا ایستگاه ازی آورده کنجی یک دنه چکی دی درجه اول چکی دی اتاقی درجه اول دم برای قطار مگا تازه دیست مدد مرپور خلاصه کلو دیر آردیم نقل کری مگا قطار کی رئیس دوش پلک خط ما ور خطا دایده کدوم یک درگاه مجھے نزدیک مبود دمی درگاه بال شدم تو میگو جایی که قطار استاد شد بز مورم دمو درجه اول خود گفت ما من امزی قطار اتاقی کتای دی کتا اتاقا در قطار گفت من پیش در آمدم که بابا جای پای نیا او تا تختایا کی بیخی از حد زیاد دیگه گفت خلاصه این سو گشته گفت یک جای تکیه پیدا کرد ایستا شدم تکیه کدم گفت بالی برای سات تیری کس شنخته نیه دیگه بلده سات تیری یک مجله انگلیسی دا گیر ما بده امورا ما رقم کدم گاییشی میخواندم گاییوشی میخواندم امورا ما دا وقتی هم دو تازی یک روزنامه فروش خریدادم مجله انگلیسی را گفتم اینجی
یک مرتکا که است دبالنا مو برت بگی دیگه جای خواو دبالنه زو دراز کشیده بود از نقلای شبوتر گپ گپ معلوم شد که او هم از نظامیای تقاعد شده یا ریتایر فوجیه اونا رو کوی کده دیگه باین بلده جنگ یک دو نفر دیگه او طرف بودم یا چند نفر میگی فوجای سابقه بود که یار طلب کرده بود بلده جنگ بورن در میدان جنگ دیگه او آدمای عادی قدر بود دیگه ما قد کس گپ نمیزد اون یک مرتکا از ما کتاب بود گفت آتای امیر روزنامه انگلیسی تو چیز گفته مجله انگلیسی تو چیز گفته ما گفتم که اینجی مگه که پاکستان بسیار د مهارت قد ہندوستان درو جنگ منا پاکستان روزگار اقتصادی شگر چوکس خوب نہیں ہے ہندوستان ہم خوب نہیں ہے لیکن پاکستان قدر ریزہ ہے فوجی پاکستان را قد ہندوستان اگر مقایسہ کنی پاکستان یک دنا فوجی درا ہندوستان آف دنا درا ہندوستان یا کی براف تا نم ہم پاکستان چلسے دنا ٹانک درا ٹوٹل ہندوستان خدا خبر کی 500 نظر ہے کہ 400 نظر ہے کہ 600 نظر ہے تی مجلہ ان میں گبار نوشتہ کتا بس گفتہ اگر جنگ دردراز شد پاکستان کے ساتھ طاقت نہ متنا پاکستان حوصلے جنگ رہنا درا اگر دردراز شد خوراک سے خلاص مشا سلائی سے خلاص مشا مشکلات بڑی سے زیادہ پیدا ہو مفتی ایک دفعہ کی ایک شعار زبو دورہ مات پاکستان زندہ باد فوجی پاکستان زندہ باد امی ما وش ما سنزوبت کی بوکس ما کم خورد دبلی روی ما تو خد پاکستان غداری وہ تو دوا زد مرا گتالی یک قس نفر دا جان مریخته یک قس نفر دا جان مریخته یک شی قد مشت میزنه یک شی قد لغا میزنه یک شی قد چپاک میزنه و دم مر بیخی بور کد خدا خبر که چی رقم شد مردما میں گیر شد مر از چنگ ازی مردم خلاص کد نمی اسنا پولوس رسید پولوس هم مرا دستگیر کده برد پولیس کی مرا دستگیر کده برد دمو یک دنا اتاقا کس خودون از ناس دیگه از پولیس والا دا هر قطار مرا منج برد پیش یک دنا افسر کلان کو کہ وہ پاکستان اور ڈی ایس پی مگی پیش ازو کی مار برد از ما نام مرا پاکستان کد نام کرو گفتم تازه ماستری کدوم از یونیورسیٹی از دانشگاه فارغ شدم راتے من کہستا فلانی نام درا وہ ہم کہستا تقاعد شدہ یا ریٹائر لالی میں کہستا در سندھ فلانی جائے پولیسا گفت خیر مجھے دم دس سوئے شمارا رئی کد بورا مجھے دس نس خوبشی روی مل خوبشی مجھے ایک دنا جان پاگم مرگت گفتا میرا کچی جان مان کو پاک کو رست کو نقل مقل قدر کدی گفت از کار پرسان کا کہ کار پیدا کرے نہ کرے وہ دفتر کار نہیں نہ ماتبال کار پیدا نہ کرم تازہ سندی مستری خود گرفتم کہ اوضاع خراب سے دیگر جنگ شروع شدالی وشی حکومت وشی تمام مردم سن جنگا دیگر دور سے جائے البتہ عریضہ دوم بری کار دولتی دیگر آتے ہیں ہمارا انجی پاسی لالیہ مرائی کر لالیہ مم کے خدزمان نامات بس بری ما ٹکٹ کد یا بلیت کد اگرچه بلیت شی از اتاق درجه اول بود ما ناوقت بال شدم بلی قطار ما دمی درجه سه خود خروزو کدم بس پیش ما دم ما کدم دینجی هر جایی که قطار استارت شد بس ما مورم دم درجه اول خود کنشنم هم دونجی که لالیم بلی ما ٹکیز کده بکتی شمو دیگه نیجی بان مندم یا نیجی
نقل کردم خط دیگه، یک مرتبه می سفید پرسان کرد که بابا در مجله انگلیسی تو چیز گفته، هم انگلیش میگزین تو چیز خیلی گفته. ما ولی از اون نقل کردم که این انگلیش میگزین اینی رقم گفته بود، تمام زیاد تب مارا جام تو تب کرد. گفتم اینجی یگو دنا استگاه دیگر رسید، یگو استیشن دیگر رسید، یک دنا کتا جان پاک تولیه مارا داد گفت قدم زی روی خو پیچ کو با مجردی که ہمیں قطار ایستا شد، ریل گاڑی ٹرین ایستا شد، ہم زنجی ٹھوک کو خود برو برکو کس تورنش ناسا یہ قس مخلوق کہ دمین ریل گاڑی یہ قس مخلوق کہ قطار درو سفر نہ اگر یا جم شد مو 4-5 دنه پولیس پدر موم تورس چنگ از یا خلاص نمیدن. البته گفته گبر گوش کو امو گب کی د اتاقی درجه اول گفته مشه اون د اتاقی درجه 3 دوباره نگی. ہر نقطہ از خود کو جای داره، هر گب از خود کو وقت داره. تو گبی که در اتاق درجه اول گفته میشد تمام مردم درس خوانده اونجا سفر نه، تو اما دی اون در اتاق درجه 3 گفتی. دیگه آینده بسیار احتیاط کو. بس ما امیر فکر کردم وقت می مسئله زیبو که دمی روزا سور خورد بایی نه این می رقم شد. این مسئله اول خو تنها مسئله استرالیا بود، از مردم نفوس شماری بود. اینجی متاسفانه این د فیسبوک امات فیسبوک خو از اتاق درجه 3 چه زیاده، درجه اول بسیار کمه. ای د دیسی هر کس افتاد، نجارم سرزی تبصره کرد، اینگرم سرزی تبصره کرد، دکترم تبصره کرد، انجینیرم تبصره کرد، مردمایی که ادبیات خوانده هم تبصره کرد، کسایی که د فارسی بسیار زحمت کشیده نویسنده هم تبصره کرد. البته دمی قصد جنجالا یگو د نزد بانشناس را ما وشنا کردیم، نه از ایرانی شی نه از افغانستانی شی، از غیر ازرا را بگم نه مردم ها اونا هم دلیل آورده، ولی اونا خو بری خود خو یک سوال د دل از ما هم ده همینجی، یک سوال د دل از ما هم ده. انگلیسی امدا د جامعه از مو از فارسی که د بسیار زیاد پیشرفته زبان جوړ شده، زبونی علم و تکنولوژی جوړ شده. زیزه و کټه سر تا سر جهان خصوصا مو حضرت هر جای که باشی کوشش دی انگلیسی یاد بگیری. از فارسی که د بسیار درجه شبال رفته پیش رفته، زبون علم و تکنولوژی شده. فرانسوی بسیار پیش رفته یا، آلمانی بسیار پیش رفته یا، ایتالیایی بسیار پیش رفته یا، عربی هم قدر پیش رفته یا. ما خود ما تفسیر آیت الله سید محمود تعلقانی در نام پرتوی از قرآن است، در جلد آخر شی وقتی سوره قل والله احد را ہے، سوره اخلاص را تفسیر مکد بلی لفظ لم امات آیت الله سید محمود تعلقانی کو ما لفظ لم را لام زبر میم لم 600 معنی یزیر خود خبر غیر عظیم دیگه معنی داره. و می تمام زبانا از فارسی کده درجه شدادر بالا ده. بزمی فارسی هم زنا چرا ترس نبخوره که فقط و فقط از آزادگی را کلید دست پای گم منه نام آزادگی گرفتش نه فارسی جیغ شور شی برمشه. الان که جیغ شور فارسی رو مو نشینده، آزرگو زیاد شینده. مو آزرگوی که تازه درس نخوانده، آزرگوی که تازه مکتب رفته اونوا بیخی وار خطا میشه. ای فارسی را کشتین، ای فارسی را دم شبر کردین، ای فارسی را دم بلا کردین، ای که فارسی ترس شد. ما دمزی ایرانم یک قص کلو زیبور آزرگو یاد گرفته از یخشی فارسی ترس نخورد. همزی آزرگی چرا یک قص کلوی ترس مخوره؟ یا دمی سوال را مگر دوستا جوابای کم مدلل قنجقیم بگه ما ممنون چه مشم. دا آخر یک دنه قولی واتر لیپمن را بلیشم مگم برای گبای عاقلانه، برای فامیدون گبای عاقلانه عقل ضروری ہے. دوبارہ تکرار نم
بلدے گبای فامی بدلے فامیدونی گبای عاقلانہ عقل دشتو غدر ضروری ہے باید عقل باشا کی گبای عاقلانہ ربو بفامی مگا اگر دا یک سالون پور از مردمی کر و گنگ باشا پور از مردمی کر و گنگ باشا اونجی موسیقی ایچ ارزش ندر باز تکرار نم والٹر لیپمن مگا برای فامیدونی گبای عاقلانہ عقل دشتو غدر ضروری ہے باید عقل باشا کی گبای عاقلانہ ربو فامی باز مگا یک سالونی کتا اگر پور از مردمی کر و لال باشا کر و گنگ باشا اونجی موسیقی ایچ دا درد نمکر ایچ کس نمفاما سلامت بشین امیدوارم کی چیز مگو فارسی ہر نقطہ مکانی و ہر سخن جای امترا مگا درانه دیگه امیدوارم که گبی که در درجه اتاق درجه 3 درجه اول گفتم شه پورا مو احتیاط کنی در اتاق درجه 3 نگی سلامت بشین تمام شم